دلقک گفت نه قربان، حرف حق را باید زیر لحاف گفت. حکایتگوی داستان ضرب المثل حرف حق را باید زیر لحاف گفت هستم. درس عبرتی که دلقک دربار به شاه داد. در ایام قدیم پادشاه مزدور و مستبدی در یک اقلیمی زندگی می‌کرد. این پادشاه با آنکه خیلی جدی بود اما علاقه خیلی زیادی به بازی شطرنج داشت. به همین خاطر در همه مهمانی‌ها به خاطر او اغلب بساط شطرنج به پا بود. شاه با همه شطرنج بازهای حرفه‌ای بازی می‌کرد و آنها را شکست می‌داد و به همین خاطر همیشه در این بازی احساس غرور می‌کرد و به خودش افتخار می‌کرد. البته اصل قضیه چیز دیگری بود. شاه گرچه شطرنج را خیلی دوست داشت اما شطرنج باز مبتدی بود. به همین خاطر دیگران برای اینکه او ناراحت نشود طوری بازی شطرنج را پیش می بردند که خودشان کیش و مات بشوند و شاه مستبد خوشحال شود. در میان اطرافیان شاه فقط یک نفر بود که ملاحظه شاه را نمی کرد. او دلقک دربار بود. کار دلقک در دربار این بود که با انجام کارهای خنده‌دار شاه را بخنداند. به همین دلیل دلقک همیشه دور و بر شاه بود و کارهایی می کرد که باعث شادمانی و تفریح شاه شود. یک روز که حوصله شاه سر رفته بود به دلقکش گفت بیا یک دست شطرنج بازی کنیم. دلقک گفت به یک شرط. شاه گفت چه شرطی؟ دلقک گفت به این شرط که وقتی باختی جر نزنی. شاه گفت من ببازم آن هم به تو دلقک بیخاصیت خودم؟ تمام شطرنج بازان حرفه‌ای و بزرگ در برابر من لنگ میاندازند. آن وقت تو فکر میکنی که از من میبری؟ دلقک گفت این گوی و این میدان، ببینیم و تعریف کنیم. شاه و دلقک مشغول بازی شدند. چیزی نگذشت که شاه متوجه شد هیچ راهی برای حرکت دادن مهره‌هایش ندارد. دلقک با صدای بلند و بیشرمانه شروع به خندیدن کرد و گفت کیش. شاه که باور نمی‌کرد بازی را به دلقکش ببازد عصبانی شد و تمام مهره‌های شطرنج را به سمت دلقک پرتاب کرد. صدای آخ و اوخ دلقک بلند شد و گفت دیدی گفتم تو اهل جر زدن هستی؟ شاه وقتی متوجه شد که کم آورده است سعی کرد به خودش مسلط شود و هیجانش را کنترل کند. سپس رو به دلقک کرد و گفت اصلا این دست قبول نبود، چون من فکر نمی کردم تو شطرنج بلد باشی و من هم بد بازی کردم. یک دست دیگر بازی کنیم تا بفهمی من چه کسی هستم. دلقک گفت به دو شرط. شاه گفت خب شرط ها را بگو. دلقک گفت شرط اول این که جر نزنی و شرط دوم این که اگر من بردم در یک مهمانی بزرگ به همه بگویی 2 بار از من باخته ای. شاه قبول کرد و این بار با حواس جمع مشغول بازی شد. آیا شاه دوباره به دلقک میبازه؟ برای شنیدن ادامه داستان با لایک و کامنتاتون همراه ما باشین. او تمام سعی خودش را کرد که بازی را ببرد. برای حرکت دادن هر مهره‌ای کلی فکر میکرد. با اینکه چند بار دست به مهره شد حرکتش را عوض کرد. با تمام این کارها و دقتها نتوانست کاری از پیش ببرد. اواخر بازی دلقک مهره‌ای را جابجا کرد و با عجله رفت گوشه‌ای خوابید و لحافی را روی خودش کشید. شاه که از این رفتار دلقک چیزی سر در نمی آورد پیش دلقک رفت و گفت این دیگر چه بازی است که از خودت در می آوری؟ حالا وقت دلقک بازی و شوخی نیست. بلند شو بیا بازی را ادامه بدهیم. دلقک گفت از اینجا تکان نمی خورم. شاه گفت آخر چرا، مگر چه شده است؟ دلقک گفت قربانت گردم، خواستم حرفی را به عرضتان برسانم. این بود که چپیدم زیر لحاف. شاه گفت هرچه میخواهی بگو، لحاف را کنار بیانداز و حرفت را بزن. زیر لحاف که جای حرف زدن نیست. دلقک گفت نه قربان، حرف حق را باید زیر لحاف گفت تا آدم از ضربه مهره‌های شطرنج در امان باشد. شاه گفت باشد، همانجا که هستی حرفت را بگو. دلقک گفت باید به عرضتان برسانم که شما بازی را باخته اید. کیش و مات. شاه با عجله به طرف صفحه شطرنج رفت. دلقکش راست میگفت. او بازی را باخته بود. پرتاب کردن مهره‌ها به طرف کسی که زیر لحاف بود فایده ای نداشت. از آن روز به بعد هر وقت شرایط برای گفتن حرف حق و راست مناسب نباشد مردم به شوخی میگویند حرف حق را باید زیر لحاف گفت.
امیدوارم از شنیدن این داستان لذت برده باشین. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایکاتون ما رو برای ادامه مسیر حمایت کنید. دوستیمون پایدار.